شهلا هستم، شهلا ابونصر، متولد 1337. اتفاقی رو میخوام بگم مربوط میشه به سال 1377. تو خواهی متولد شدم و پدرم هم کرد هستن، کرد بیجار. من توی خانواده مذهبی اصلا نبودم، اما خب تربیت و اصالت خانوادگی جوری ایجاب میکرد که همیشه موقر و سنگین باشیم. هرگز ما هم قرآن رو شخصا نخونده بودم، جز اونچه که تو دوران دبیرستان پیش از انقلاب به ما تدریس میشد. اطلاعاتم راجع به دین خیلی زیاد نبود، جز این که همین که چند تا چیزای اصلی و ساده رو که تربیتی و آموختنی بود آموخته بودم. در نتیجه در سن حدود 19-20 سالگی ازدواج کردم و صاحب 3 دختر شدم. همیشه درام سوال بود که ایمان چیه و خدا رو فکر میکردم که تو اون بالای عرش ذهنم نگرش داشته بودم و راجبش گاهی فکر میکردم ولی به نتیجه نمیرسیدم، تا اینکه یکی از روزها بدونی که بدونم اصلا به اون خود روز فکر کنم، کارامو که انجام داده بودم دستمو کردم به سمت سقف و گفتم که خدایا من که میدونم تو هستی، ایمان دارم هستی، خالق تمام جهان، نمیتونه صاحبی نداشته باشه، ولی کتابی دادی، پیامبرانی فرستادی. من چند بار از جوونی خواستم بیام سمت کتابت، پس هدیه‌ای که دادی چرا به دست من نرسیده؟ چرا هیچ جای این قرآن رو نمیبینم؟ و اون قرآنی هم که توی خانواده بوده ترجمه های خیلی کلمه به کلمه نوشته شده که مفهوم نبود. پس تو اگه خدایی و من باید ایمان بیارم، جز خودت چه کسی باید کمکم کنه؟ به اینجا که رسیدم زنگ خونه زده شد. اصولا چون 1 سال بود اومده بودم توی این برج زندگی میکردم، با کسی آشنا نبودم. در نتیجه زنگ که زدن من تعجب کردم، چون کسی زنگ خونه منو تو اون ساعت نمیزد. همسرم هفته دوم تعطیلات نوروزی بود که رفته بود سر کار و بچه هم چون تازه براشون کامپیوتر گرفته بودیم منزل خواهرم رفته بودن که روبروی برج روبرو میشستن. در نتیجه تنها بودم. همون موقع که زنگ زدن من سمت در رفتم، من چشمی نگاه کردم، به خاطر امنیتی که اون موقع برقرار بود در رو به راحتی باز کردم و دیدم یکی از خانمای همسایه در حالی که خرید از تره بار کرده بودن این ساک چرخدار خریدشون رو گذاشتن رو زمین و گفتن من اشتباهی اومدم طبقه رو، اینجا طبقه چنده؟ و بهش گفتم طبقه 3. گفت منو خیلی طبقه بالاتر زده بودم، چرا اومده اینجا؟ و حواس منو برد به این مسئله. یه مقدار اضطراب و عجله‌ام توی حالاتش بود که من توجهم متمرکز این عجله و شرایط ایشون بود. یه چند تا موضوعی رو گفتن و اشاره کردن به مسائل شخصی خودشون. 3 مورد رو گفتن و بعد گفتن که قرآن من رو نجات داد و با این قرآن آرامش گرفتم و دوست دارم که این قرآن رو به شما بدم. دست کرد زیر بغل سمت راستش و قرآنی رو به من داد. این قرآن رو داد و خیلی گفت چون عجله دارم و باید برم. ایشون رفتن و من در رو بستم، اومدم
نشستم توی حال و یه حالتی بود که منو به فکر وامی داشت. من شاهدی چیزی بودم ولی نمیتونستم بفهمم چی، مثل کسی که انگار مثل یه شعبده باز داره با حرف میزنه، سوال میکنه در حینی که میخواد ساعتتو مثلا بزنه. من چیزی رو دیده بودم ولی نمیتونستم بفهمم اون چیز چیه. بعد پیش خودم فکر میکردم این خانوم از ته بار خرید کرده که بره خونه مادرش و زنگ منو اشتباهی زده، این قرآن رو چجوری زیر بغل گذاشته. خب این خانوم وقتی اون چرخ رو جلوی روی من گذاشت چنه این قرآن از زیر بغلش نیفتاد؟ یه کتابی که اون ضخامت رو داره و به هر حال سنگین بود. اومدم همون کتابی که به من داده بود و گذاشتم زیر بغلم و تست کردم، دیدم نه، اگر اینو اینجوری کیپ نگیری قطعا میفته، در حالی که این با حرکات دستش با من حرف میزد. پس چطور این کتاب نیفتاد از دستش؟ و گیج شده بودم. این گذشت و دیدم به نتیجه نمیرسم، رها کردم این فکر رو تا اینکه شب خوابیدم. نمیدونم چه مدت از خواب گذشته بود که من اینو اینجا داشته باشین، من خوابیدم. دیدم که جلوی پنجره اتاق خوابم هستم و دارم بیرون رو نگاه میکنم. آسمون وجود نداشت، هر چی بود سفیدی بود، یه سفید خاص مثل یه مه غلیظ بدون سایه روشن، اما مهی که مانع دید نمیشه، کاملا همه جا رو میتونستم ببینم. فقط یه غم سنگینی با من بود که تو دنیا اون غم رو تجربه نکرده بودم. یه غمی که از جنس سوالی بود که من کیم، چیم، از کجا اومدم، برای چی اومدم، کجا میخوام برم. و با خودم فکر میکردم چرا به یاد ندارم من چجوری اومدم جلوی پنجره، از آشپزخونه اومدم جلوی پنجره اتاقم، از سالن اومدم، چرا به یادم نمیاد. من یهو انگار اینجا ظاهر شدم. به این داشتم فکر میکردم که یهو از سمت پشت سرم قسمت چپ صدایی شنیدم که این صدا میتونم کاملا بگم حس میکردم که درک میکردم که از خلق نیست، مثل صدای امواجی که رادیو رو روشن میکنی به یک باره، یعنی با یه ولوم، نه اینکه از کم به زیاد یا از زیاد به کم. از پشت شنیدم که گفت بخوان به نام پروردگارت که تو را آفرید. به قدر این رو زیبا گفت که من خب اینو شنیده بودم بارها و بارها. اینو به فارسی گفت و من پیش خودم گفتم این همون آیه‌ایه که اولین آیه‌ای که به پیامبر نازل شد، اقرأ باسم ربک الذی خلق. اینجا که رسیدم ندایی به من بدون صدا به من گفت برگرد و پشت سرت رو نگاه کن. من برگشتم و دیدم که اتاق تاریکه و شبه و من خوابیدم. خودم رو دیدم که کنار همسرم خوابیم و گفتم من 2 شدم، من خوابم ولی این منم. و تعجبم کردم از اینکه چجوری میشه که 2 شدم. اومدم به جسمم دست بزنم چون برام غریب بود این مسئله. و وقتی اومدم دست بزنم اونجا بود که حس کردم کسانی تو اتاق هستن ولی من نمیبینمشون، اما وجودشون رو حس میکردم که زد زیر دستم که به جسمم دست نزنم و دستم از سقف حتی رد شد. حس خیلی خوبی بود که تجربهش اصلا در دنیا
نداشتم، حس غریب و خوشایند. دوباره همون ندا به من گفت برگرد و من برگشتم دوباره به سمت بیرون. برام عجیب نبود از اینکه چرا تو خونه من شب تاریکه ولی پشت پنجره، یعنی درست پشت اون شیشه، کاملا روشن بود. تا زمانی که برگشتم هنوز اون حس، اون سفیدی رو که میدیدم، یه نوری بود، روشنایی بود. حس عجیبی داشتم، انگار چشم نداشت ولی منو داشت میدید، گوش نداشت اما صدای درون منو میشنید و این کاملا در درکم بود. بعد از اون بلافاصله البته بماند که یه مقدار من حرفایی هم با خودم زدم، از جمله این که این صدا دوباره به من گفت رسالتی داری. من اسم رسالت رو که شنیدم با خودم فکر کردم رسالتی از جنس مثلا نبوته، به حالت که یعنی من یه زن، مگه من قبیله‌ای دارم؟ مگه من مثلا برم یه زن به کی بگم مثلا که چی؟ پیامبر که رسالتش رو انجام داده، اصلا این رسالت چی میتونه باشه؟ که حس کردم یکی از پشت موهای منو کشید و برد تو جسمم. اینو کاملا حس کردم که همون کسی که صدا انگار که از اونه، همون منو برد تو جسمم و من بیدار شدم از خواب. وقتی بیدار شدم نشستم و به تخت تکیه دادم و دوست داشتم راجع به این مسئله فکر کنم. یه حس عجیبی داشتم، من نیاز داشتم که فکر کنم راجع به این مطلب. برای همین تصمیم گرفتم که برم تو سالن و جلوی شومینه بشینم، چون اون روز من در زمانی که بیرون از کالبد بودم این صدا رو که شنیدم به من گفته شد، با خودم فکر کردم اوه چه جالب، منم 40 سالمه، امشب شب تولد منه، پیامبرم تو 40 سالگی بهش این رو بهش گفتن. چه جالب که هر دو تو یک سنه. زمانی که بیدار شدم از خواب رفتم که به این مسئله فکر کنم. منی که نه سواد آنچنانی دارم، نه مطالعات آنچنانی، یه شخص خیلی معمولی، حتی تو خانواده مذهبی نبودم، منو بازم به گروه خونه من نمیخورد این چیزا. وقتی رفتم تو سالن هیچ چراغی هم روشن نکردم، ولی چیزی که برام عجیب بود و فردای اون روز بهش داشتم فکر میکردم، من قاعدتا باید از بغل تخت که طبق عادت همیشگی از بغل تخت میمدم پایین، ولی از پایین تخت خزیدم و خیلی سبکم رفتم نشستم جلوی روی کاناپه جلوی شومینه و اون قرآنی که ظهر به من داده شده بود بغل شومینه گذاشته بودم. با خودم داشتم فکر میکردم یعنی چی؟ خب بخوان به نام پروردگارت که تو را آفرید. رسالت یعنی چی رسالت؟ من داشتم به این فکر میکردم با مثلا 50 کیلو وزن و این جثه ظریف اومدم مچ دستم رو گرفتم که خدایا مثلا حضرت علی ذوالفقار داشت شمشیر میکشید، پیامبر می جنگید، آخه من با این جثه برم بگم چی؟ این فکر رو منو برده بود به خودش. زمانی که اومدم دستم رو بگیرم دیدم با اینکه چراغی هم روشن نبود تو شب تاریک، بدن من به طور خیلی عجیبی اصلا بیرنگ شد، سفید و ترسیدم. گفتم اوه شهلا تو داری میمیری، این حالت طبیعی نیست و ترسیدم از این فکر.
گفتم بیماری گرفتی که به زودی میمیری، چون این رنگ دستم طبیعی نیست. این سفید خیلی عجیبی بود و ترسیدم و سریع دویدم اومدم سمت تخت و باز به طور عجیبی به جای اینکه از بغل تخت برم روی جام، از پایین تخت از زیر لحاف خزیدم به راحتی، خیلی سبک. اصلا احساس میکردم انگار بدن ندارم و رفتم زیر لحاف. ترسیده بودم و بدنم یخ زده بود، خیلی سرد بود، در حالی که رطوبتی هم حس میکردم که بدنم دارای رطوبت شده، ولی سرم به بالش نرسیده. خوابم بود. وقتی و صبح از خواب بیدار شدم، سر ساعتی که همیشه بیدار می شدم طبق عادت. صبح که بیدار شدم یادم افتاد که شب پیش چه اتفاقی افتاده، ولی چون تنها بودم سعی می کردم بهش فکر نکنم. اصلا دوست نداشتم که بمیرم و اینو به خدا هم گفتم 3 تا بچه دارم و تو سنینی هستن که نیاز به من دارن و دخترم هستن، اینا نیاز به مادر دارن. با اولین قطره اشکی که ریختم آرامشی پیدا کردم و سعی کردم بهش فکر نکنم تا این موضوع رو به خواهرم و همسرشون که پزشک بودن بگم که شاید کمکم کنن، چون تصورم بر این بود که من بیمارم و نزدیک مرگمه. نمیدونم چرا اینجوری فکر میکردم، چون برام آشنا نبود این مسائل که مثلا یه نفر 2 تا بشه. این گذشت و من سرم رو گرم کردم به کار منزل و مشغول صبونه خوردن شدم و جمع کردم و بیام نهار درست کنم و نهار رو درست کردم و درست همون زمانی که دیروز کتاب به من داده شد حدود ساعت 12 ظهر بود و اومدم یه چایی ریختم، اومدم بیرون از آشپزخونه و نشستم روی کاناپه که این چایی رو بخورم. ببخشید این قسمت غذا رو که پختم، ظرفای طبخ و عادت داشتم که بشورم و بشورم یه چایی بریزم که بیام توی سالن. زمانی که شیر آب و باز کردم، ظرفا رو شستم، آخرین ظرف آبکشی بود که توش برنج آبکش کرده بودم. میخواستم ضربه زدم که این برنجایی که توی سوراخاش رفته بیاد بیرون و شستش بشه که من کارم تموم بشه. ضربه که زدم دیدم صدای ضربه رو نمیشنوم و صدای آبم دیگه نمیشنیدم که آب باز بود. سریعا آبو بستم و ترسیدم از اینکه من کر شدم و هیچ صدایی، سکوت مطلق بود. اون حالت ترس و تاپ تاپ قلبم شروع شد و یک آن با خودم فکر کردم که شب گذشته و الان این چه اتفاقی داره برای من میفته که انگار یه چیزی منو به سمت خودش داره میکشه، یه جاذبه خاصی. با اینکه رومو برنگردونده بودم ولی حال که سمت راست آشپزخونه بود داشتم میدیدم و دیدم همون سفیدی شب پیش توی حاله و به سمتش رفتم. زمانی که به سمت اون سفیدی رفتم من صورتم به سمت جنوب غربی بود و قرآن سمت شمال شرق، یعنی پشت سرم. اما داشتم میدیدم قرآنو، یک نوری از توی قرآن اومد بیرون، صفحات قرآن با اینکه حدود 7-8 متر با من فاصله داشت
ولی خیلی نزدیک بود، کاملا صفحات رو میدیدم. این نوری که اومد از قرآن یه نور دو شاخه بود، مثل مویی که مو خوره زده باشه، دو شاخه. یکیش سرعت خیلی زیاد داشت که اومد به سمت پیشونی من و اون یکی خیلی آروم، اما همزمان رسیدن به پیشونی من. زمانی که به پیشونی من خورد همون صدا گفت بخوان، خیلی رسا و اون صدا عجیب رو من تأثیر عمیقی گذاشت، چون صدا میگم از حلق انسان برخواسته نبود که برای من عادی باشه. ولی من نمیدونستم منظور اینه که قرآن رو بخونم و این موضوع رو چند وقت بعد متوجه شدم. بعد از اینکه گفت بخوان، من دوباره صدای دنیا رو شنیدم. یعنی گوش من اون حالت کری که فکر میکردم سکوت مطلق بود دوباره میشنید و حالت عادیمو پیدا کردم. باز نشستم چند دقیقه پیش خودم فکر کردم که این چیه؟ من چرا اینجوری میشم؟ موضوع چیه؟ چون هیچی نمیدونستم، هیچی. بعد از ظهر که با خواهرم پیاده روی رفتیم، این موضوع رو بهش گفتم که اگه احیانا دچار بیماری شدم، همسرشون پزشکی و خودش هم اطلاعاتش خوب بود، اطلاعات جامعی داشت نسبت به این قضیه، بتونه کمکم کنه. گذشت و حالا وارد حواشی نمیشم. تا حدود 2 روز بعد از این جریان خواهر من تلفنی به من زنگ زد و گفت که من فرصت نکردم بهت بگم، ما شمالیم و همسرم تو بیش کلا یه ویلای تیمساری گرفته، چون و خانواده دور هم جمعیم، همه هستن، تو هم بیا. به این دلیل که برادر همسرش هم از امریکا اومده بود، سعی کرده بود که همه رو دور هم جمع کنه. از اونجایی که پدر من سکته مغزی کرده بود و روی ویلچر میشستن و مادرم و برادرم رسیدگی بهش میکردن، من این ترجیح دادم که برم شمال، اینجوری پیش پدر مادرم هم هستم، چه بهتر. و گفت که شما بیان شمال. ما را افتادیم رفتیم شمال. به همسرم زنگ زدم، گفت آماده باش، چمدون رو ببند، ساکو ببند، ساک بچه ها رو، و میریم یه 2-3 روز، چون ایام عید بود و ما جایی هم نرفته بودیم. من 10 فروردین متولد شدم. اون روزی که من این حرف رو زدم و اون خانم اون قرآن رو به من داد 9 فروردین بود و اون روزی که خواهرم زنگ زد، اگه اشتباه نکنم روز قبل از 13 بدن فکر میکنم باشه، یا خود 13 بدن، که گفت یه چند روزی بریم هوایی عوض کنیم، تو هم با این مسئله که تعریف کردی برای من یه خورده حس و حال طبیعی نیست، ببریم دور هم باشیم. که خلاصه ما رو افتادیم رفتیم شمال. زمانی که وارد شدیم با همه سلام علیک کردم و خیلی عادی. آخرین کسی که روبوسی کردم پدرم بود که چون رو ویلچر بود، من سمت چپ پدرم رو که بوسیدم اومدم سمت راست ببوسم، سمت راستش رو بوسیدم، اومدم سمت چپ رو ببوسم. روبروی من تلویزیونی بود که تو اون ویلا گذاشته بودن، بغلش قرآن و مفاتیح و جانماز بود. خب کسایی که مثلا سیگاری بودن، سیگار و زیر سیگاری و عینک و سویچ و کلید و همه اینا رو میذاشتن بغل اون تلویزیون و این قرآن اصلا یه حالت مخفی شده بود بین اون همه کلاه و نمیدونم این وسایل. من وقتی صورت پدرم رو بوسیدم
یهو همون نوری که از قرآن روز قبل دیده بودم، از قرآنی که تو شمال بود، همون نور به سرعت اومد و به پیشونی من خورد و همون صدا گفت بخوان. من تو اون لحظه حال عجیبی بهم دست داد و انگار که متوجه شدم اوه خدای من، منظور اینه که قرآن رو بخون. این بخوان یعنی بخوان قرآن را، این کلام اونه، این خود اونه. و من تا حالا متوجه این مطلب نشده بودم. و بعد بلافاصله رفتم تو آشپزخونه و کنج آشپزخونه پشت یخچال که کسی منو نبینه. حال عجیبی بهم دست داده بود. دوست داشتم هیچ کس نباشه و بشینم شروع کنم به خوندن قرآن و لعنت به خودم فرستادم که وای کاش تنها بودم، کاش نمیمدم و اون کتابی که دیروز به من داده شده من یک روز از دست دادم و منظور قرآن بوده، کاش کتاب خودم اینجا بود و میخوندم. با این حال با خودم نقشه کشیدم که در اولین فرصت حتما کتابی که توی ویلا هست قرآن رو شروع کنم به خوندن. و میتونم بگم از اون لحظه من دیگه اون شهلای سابق نبودم. با خودم فکر کردم که در اولین فرصت شروع کنم به خوندن. همسرم رفته بود و قایقی اجاره کرده بود که ببرنشون تو دریا و برن شنا کنن یه جایی که امن باشه. وقتی به همه آماده شدن که برن، من به خواهرم گفتم که من نمیام، ولی نذاشتم که اونا متوجه بشن که چرا نمیخوام برم. هرچند این مسئله قلبی بود ولی بهترین بهونه هم بود برام. گفتم که مادرم به پدرم چون مریضه داره میرسه و سنش هم خیلی جوان نبود که بگم مثلا اون قدرت رو داره. گفتم از این فرصت استفاده کنه مادرم و بره یه مقدار تفریح کنه، سوار قایق بشه. برای من تازگی نداره این مسئله، ولی مادرم چون مریض داری میکنه و همش کار خونه و اینا، بذار اون به جای من بره تفریح و من پیش پدرم بمونم. به هر حال باید پیش پدرم کسی میموند، چون با اون وضعیت که نمیشد بره سوار قایق بشه. این بهترین موقع بود که من میتونستم در غیاب اونا شروع کنم قرآن رو بخونم. بعد از اینکه اونا رفتن، من سریع میوه پوست کندم و قاچ کردم. خیلی به سرعت ظرفا و اینا که آشفته بود اینا رو من شستم و جمع و جور کردم و میز و صندلی گذاشتم بیرون رو به دریا که پدرم بشینه و من کتاب قرآن رو روی میز گذاشتم و نیمه حواسم به پدرم بود که از این میوه ها بهش میدادم بخوره و سرش رو با خوردن گرم کرده بودم. گاهی هم حواسش رو به دریا و مناظر جلب میکردم که بتونم تو این فاصله قرآن رو بخونم. کشش بسیار زیادی داشتم به خوندن کتاب، با اینکه عاشق پدرم بودم، با اینکه دوست داشتم اصلا به خاطر پدر و مادرم اومده بودم این سفر، اما اونجا دوست داشتم که قرآن رو بخونم. شروع کردم به خوندن و خلاصه تا اینکه همسرم و بچه ها و خواهر و برادرام اومدن و من به سرعت قرآن رو بردم گذاشتم سر جاش. از اونجایی که اینا رفته بودن تفریح و خسته شده بودن، چون به هر حال راه مسافرت هم 3 ساعت راه بود رفته بودیم، همشون ولو شدن شب زودتر از موعد خاص. دیدم که همشون خوابیدن بدونی که برن توی جاشون تو اتاقا. من از این فرصت استفاده کردم و رفتم توی اتاقی که میدونستم مال شخص خاصی نیست و در رو بستم، قرآن رو برداشتم و در رو از داخل بستم
و چراغ رو روشن کردم و شروع کردم به خوندن. زمانی که شروع کردم ساعت حدود ساعت 10 و خورده ای بود و من سرمو انداختم پایین و شروع کردم به خوندن کتاب. اما انگار که مثلا 5 دقیقه گذشته باشه، من سرمو از قرآن آوردم بالا، دیدم بیرون هوا روشنه، بدون اینکه نه گردن دردی بگیرم، نه چشم دردی، نه خستگی، حتی کوچکترین تکونی توی این فاصله من نخورده بودم. حسم این بود که شاید حتی کمتر از 5 دقیقه من چندین سوره رو خونده بودم، چون یه صفحه عربی بود و یه صفحه فارسی و فارسی رو میخوندم. خوب یادمه که ترجمه اله قمشه‌ای بود. و من به سرعت قرآن رو گذاشتم زیر تخت بدون اینکه بدونم، یعنی شأن این کتاب رو اصلا اون موقع حس کرده باشم که این رو باید جای بالا بذارم. ولی هدفم این بود که کسی اگه صبح خواب بودم اومد تو اتاق متوجه نشه که من قرآن رو خوندم. برای همین گذاشتم زیر تخت و خوابیدم. گفتم چند ساعت دیگه اینا بیدار میشن، وقت من کم بوده خواب دچار به هر حال مشکل میشم اینا. و تا سرم هم گذاشتم خوابم برد و حدودای ساعت 9:30 از سر و صدای بقیه اعضا بیدار شدم که در حین صرف صبحونه و اینا بودن. آروم آروم سعی کردم که بیدار بشم، متوجه نشن، ولی خب دیرتر از اونا بیدار شدم از خواب. سر میز خواهرم یه اشاره به این کرد که ما اومدیم مسافرت و تو خیلی بی موقع داری قرآن میخونی. نمیدونم چرا فکر کرده بود که چون من در بسته بود. گفت من دیشب از خواب چند بار بیدار شدم و از پایین اتاق دیدم که نور چراغ روشنه و تو بیدار بودی. حالا متوجه شده بود که من قرآن خوندم. چرا؟ به چند جهت. اول اینکه متوجه تغییر حالات من شده بود تو همین 1-2 روزه. و باز اینا که خواستم برم بیرون، من سعی میکردم که نرم، بهونه بیارم و خواهرم گفت نه، اومدیم سفر که با هم باشیم و درست نیست که همراهی نکنی. من اومدم مادرم رو صدا کردم تو اتاق و بهش گفتم که میشه مانتوی شما رو بپوشم. از اونجایی که مادرم خب سنش بالاتر بود، مانتوی مشکی و شال مشکی داشتن، من شالام نارنجی و آبی و سبز و حتی لاک داشتم. از مادرم گرفتم که به اصطلاح جوام رو حفظ کنم. از اونجا به بعد خواهرم یه مقدار رفتارش با من تغییر کرد. حالت پرخاش که مثلا قرآن میخونی یا این چه وضعیه و اینا، چرا مثلا لباس خودتو نپوشیدی. بعد که رفتیم بیرون و برگشتیم، من تمام لباسام و شالام و لاکی که آورده بودم همه اینا رو به بچهای خواهرم و حتی بچهای خودم دادم و گفتم دیگه استفاده نمی کنم. و سعی داشتم که وقتی به تهران رسیدیم من ناخنامو کوتاه کنم و لاکامو پاک کنم و شروع کنم به خوندن نماز. بعد از این جریان که خیلی هم دلم میخواست سریع بیام تهران و به اون کتابو که به هم هدیه داده شده بود اون رو بخونم. زمانی که اومدیم، من اولین کاری که کردم رفتم اون کتاب رو باز کردم که ببینم آیا اینم مثل اون کتاب
یه طرف فارسیه یه طرف عربی، چون من هیچ وقت به همچین کتاب قرآنی برخورد نکرده بودم که انقدر سلیس و روون به فارسی ترجمه شده باشه. من چند بار زمان قبل از انقلاب رجوع به قرآن کرده بودم، هیچی تفهیم نمیشد، هیچی، چون کلمه کلمه معنی میشد، ترجمه میشد. در نتیجه تمایل داشتم که بیام ببینم اون قرآنی که به من داده شده اونم اینجوریه که دیدم خوشبختانه بله، و خطش هم درشت بود و خانا و دیگه گفتم خب این قرآن رو میخونم. مدتی رو تنها بودم، تو خودم بودم و فقط قرآن میخوندم، ولی متوجه مطلب نبودم که من کارم همش اشک ریختنه و خانوادم به خاطر همین به همدیگه اطلاع داده بودن که من دچار تغییراتی شدم و گریه میکنم. به همین دلیل من رو بردن بیمارستان بستری کردن و شوک دادن بهم و تصور میکردن که من دچار توهم و مسائل شدم. وقتی به اونا میگفتم که یه همچین اتفاقاتی افتاده کسی گوشش به من شنوا نبود، حتی پزشکم. برای همین ترجیح دادم هیچی نگم، اصلا راه گفتنش رو بلد نبودم. بگم چی؟ بگم من 2 شدم که کسی باور میکنه اینا، یا حتی بگن باز بیماری اینا. سعی کردم که نگم. شبی که خوابیده بودم من خروج از کالبدم رو ندیدم، فقط چیزی که متوجه شدم دیدم که توی سالن، توی راهروی پشت در خونمون 2-3 بار میام و میرم و تعجب کردم من اینجا چه کار میکنم، برای چی اومدم توی راهروی بیرون منزل. که چشمم افتاد به یه آقایی که دم آسانسور مثل نگهبان آسانسور ایستاده و به دکمه آسانسور رو زد و آسانسور باز شد و به من گفت که البته به حالت تلپاتی گفت که داخل آسانسور بشم. من در عالم دنیایی فوبیای آسانسور داشتم، یعنی فضای بسته و سوار نمی شدم، ولی اونجا بدون این که بترسم یا ممانعت کنم از این عمل وارد آسانسور شدم. وقتی وارد شدم در بسته شد، دیدم اون آقا دکمه بالاترین دکمه آسانسور رو زدن و آسانسور به سرعت خیلی شدید و زیادی به سمت بالا می رفت. بعد همینجور که نگاه می‌کردم دیدم اون آقایی که منو به داخل آسانسور راهنمایی کرد جلوی چشمای من غیب شد و نه تنها غیب شد، دکمه‌های آسانسور هم اصلا نبود. اینه که من توی 4 دیواری کاملا محبوس شده بودم و با سرعت رو حس می‌کردم که سرعت بسیار زیادیه و با خودم گفتم که با این سرعت یه جایی نمیریم، مثل یه شهر یا کشور یا قاره. این یه مسافرت خیلی دور و درازیه، این سرعت به این نمیخوره و قطعا یه جای خیلی دور داریم میریم و ای کاش من قرآنی که به من داده شده همراه هم بود، قرآنم. تا اینو گفتم دیدم تخت خوابم توی آسانسور ظاهر شد و آسانسور اون موقع مثلا حدود 5-6 نفر توش جا می شدن، ولی به اندازه یه اتاق خواب بزرگ شده بود و نور خیلی زیادی توی آسانسور رو فرا گرفته بود، طوری که میتونستم خوبم مطالعه کنم. به یک باره دیدم که وسط تختم کتاب قرآنم گذاشته شده و چقدرم خوبون تخت من از نظر چیدمان اون رو تختی رو کشیدن چقدر مرتبه. حتی اینم توجهمون جلب کرد
و روی لحافه من سبز بود. این قرآن رو که روی اون گذاشته بودن یه پارچه سبز دیگه هم روش بود که خیلی یعنی اون باعث می شد که جدا از رو تختیمونو کاملا حس کنم. و همون موقع اراده کردم که بشینم، نشسته بودم و قرآنم باز و شروع کردم قرآن رو به عربی خوندن. من هرگز قرآن رو به عربی نخونده بودم، نه بلد بودم بخونم، ولی وقتی که شروع کردم با لهجه کاملا عربی که گویا یه عرب زاده باشم، صدای کلماتی که گفتم رو میشنیدم. اونجا شروع کردم به خوندن و دیدم که این سیر سریعتر شد، سرعت شدیدتر شد و من انگار که مثلا دیگه از اونجا آروم آروم، ولی این آروم مثلا 1/100 ثانیه طول کشید. از اونجا یعنی دیگه یادم نیست که چه اتفاقی افتاد، فقط داشتم میرفتم که به یک باره دیدم توی جسمم هستم و یعنی از خواب بیدار شدم. از خواب بیدار شدم، گفتم اوه، توی آسانسور داشتم مثلا قرآن میخوندم، ولی داشتم به این مسئله فکر میکردم، دیدم که دهن من همینجور داره قرآن میخونه، همینجور دست خودم نبود، یعنی دهن من در اختیار من نبود، همینجور داشتم قرآن رو از حفظ میخوندم و میشنیدم که چه لهجه کاملا عربی و زیبا دارم قرآن رو میخونم. ولی از اونجایی که از خواب بیدار شده بودم، طبق عادتی میخواستم برم طرف دستشویی که دست رو بشورم، تا حس میکردم دهن من سالهاست داره قرآن میخونه و داره حرف میزنه و خسته است و نیاز به استراحت داره، ولی نمیتونستم دهنمو ببندم. ولی طبق عادت که اومدم برم سمت دستشویی، راه رو میرفتم ولی نمیتونستم دهنمو جمع کنم. دستمو که انداختم دستگیره در رو باز کنم، اون آخرین کلمه قرآن رو که متوجه شدم سوره ناس، چون سوره ناس رو از دوران دبیرستان حفظ بودم و کلن شبا بدون اینکه خیلی چیزی اصلا اطلاعات چیزی داشته باشم، من حمد و سوره و فلق و ناس رو میخوندم، حفظ بودم و میخوندم، میگفتم هر چی از ربط به خدا داره دیگه، در ارتباط با خداست، بدون اینکه خیلی معنیشم مثلا بدونم که چی بوده. برای همین اونجا که قطع شد فهمیدم که من در واقع ختم قرآن رو توی آسانسور داشتم و چند تا سوره آخر رو بیرون از جسمم داشتم ختم می‌کردم. این بماند قبل از اینکه این کلکلا شروع بشه و منو بیمارستان ببرن، بعد از اون جریان دیدم که شبی که خواب بودم، دیدم آقایی منو بیدار کرده از خواب، بدون که به من دست بزنه، انگار که صدا کرد و من بیدار شدم. وقتی بیدار شدم دیدم آقایی کنار سمت چپم ایستاده و یه شنلی پوشیده که این شنل به کلاهی وصله و این کلاه رو مثل حجاب انداخته بود روی سرش. من چهرش رو دیدم، با اینکه شب بود، با اینکه تاریک بود، کاملا استایل و اون حالاتش و مثلا تیپ و مشخصات اندام کاملا برای من واضح بود و تلپاتی به من گفت که بریم، بیان که بگم کی هستی، برای چی باید بریم، کجا بریم. اعتماد عجیبی داشتم و گویی که اینو میشناختم. در نتیجه بازم از پایین تخت اومدم پایین، خیلی راحت. وقتی اومدم پامو گذاشتم رو زمین،
کف اتاق انگار چیزی به من گفت که برگرد و پشتتو نگاه کن. وقتی برگشتم دیدم جسمم روی تخته و به خودم گفتم چرا جسمم دیگه با من همراهی نمیکنه و من میام بیرون. و راه افتادیم. اون آقا چون راه افتاد منم راه افتادم همراهش که بریم بیرون، ولی ما به راحتی از در رد شدیم، اما حسم این بود که انگار مثل دنیا در رو باز کردیم، در حالی که پله ها رو هم میپیمودیم ولی حس میکردم پله ها رو میرم ولی سر میخوردیم، تا اینکه وارد کوچه شدیم. وقتی وارد کوچه شدیم با اینکه شب بود و منو از خواب بیدار کرده بود، اما به دم در که رسیدیم روز بود، همه جو روشن بود و این آقا حدود نیم متر پشت سر من سمت چپ ایستاده بود. با اینکه اون شخص منو از خواب بیدار کرده بود، شنل مشکی تنش بود، این آقا لباس سفید تنش بود و اصلا یکی دیگه بود. ما یک قدم یا 2 قدم که برمی داشتیم مثلا نصف کوچه حدود 100-150 متر رو طی می کردیم. در اون موقع من باز انگار چیزی به من گفت که برگرد و پشت سرتو نگاه کن. دوباره برگشتم نگاه کردم، دم برج ما که تنها برج منطقه ازگل بود اصلا نیست، همه چیز بود، همه چیز عادی سر جای خودش بود جز برج ما. و این مسئله برای من یکم عجیب بود و ترسیدم، گفتم یعنی محل زندگی منه، اونجا جای منه، کجا رفت، غیب شد. و راهنمای من به من حالت تلپاتی گفت که نگران نباشم و به راهم ادامه بدم. در نتیجه باز 2 قدم که زدیم رسیدیم به انتها، یعنی 2 قدم دنیایی می‌زدم ولی نصف کوچه حدود 100-150 متر رو انگار لیز خوردی، سر می‌خوردی و می‌رفتی. بعد که پیچیدیم سمت چپ تو کوچه بعدی هوا تاریک شده بود، شب بود. با اینکه یک کوچه اومده بودیم وارد کوچه دوم شده بودیم، اون کوچه حالت روز داشت، روشن بود، ولی اینجا شب بود. دوباره 2 قدم که زدیم به نیمه ها رسیدیم. یه مجتمع 4 طبقه‌ای بود که سر کوچه اونجا رو که دور زدیم پشتش خونه های خالی و باغ و باغات بود. وقتی به نیمه رسیدیم سمت چپ من متوجه حرکاتی روی زمین شدم. وقتی نگاه کردم دیدم عده زیادی آدم، زن و مرد روی زمین به حالت دراز کشیده، انگار که موی سر اینا رو داره نیرویی میکشه ولی از بالای سر در جهت مخالف اینا رو میکشه روی زمین، ولی من اونا رو نمیدیدم، فقط حس میکردم که کشیده میشن. بعد نگاه کردم گفتم او نه، اینا انسان نیستن، اینا مارمولکن، او نه مارن، زنن مردن، او نه زنا مارمولکن و مردا مارن، او نه اینا نصفشون ماره نصفشون مارمولک، موجودات بین مار و مارمولک، پوستشون یه مارمولک های زمینی قشنگن ولی اونا وحشتناک بود قیافشون. و به بزرگی آدم های مثلا 160, 170, 180 حتی 190 2 متر قدشون بود و تا منو دیدن همشون دست دراز کردن به حالت کمک و حس ترس، وحشت، کمک، التماس در وجودشون بود و من این کاملا حس می‌کردم. دستشون آوردن به سمت من که من بگیرم و کمکشون کنم. از روی حس نودوستی من دستم رو دراز کردم و با اینکه کوچه یه کوچه پهن نمیدونم 16 متری 14 متری پهن، کوچه پهنیه،
و میدونستم که دستمو دراز کنم راحت میتونم بگیرمشون، یعنی دستم به دستشون میرسید. در نتیجه دستمو که دراز کردم، اون آقایی که پشت سر من بود، با اینکه پشت سرم بود ولی من میدیدمش و به من گفت دست نزن. به محض اینکه گفت دست نزن، من اینو درک میکردم که نباید دست بزنم. مثل حالت دنیا نبود که فکر کنم چرا نباید دست بزنم، چرا نباید کمک کنم. یعنی وقتی گفت دست نزن، من دستمون کشیدم و به راهمون ادامه دادیم. در واقع اون راهنمایی میکرد منو، با اینکه پشت سر من بود منو داشت جایی میبرد و من نمیدونستم کجا داریم میریم. زمانی که به ته کوچه رسیدیم دوباره سمت چپ پیچیدیم. وقتی سمت چپ پیچیدیم من دیدم که یه باغی که همیشه خب پیاده روی میکردم توی محلمون، دیدم اون باغی که همیشه میدیدم درختاشو زدن و گود برداری کردن و دورش رو از این نایلونایی کشیدن که کسی تو گود برداری شده مثلا نیفته و جایی رو انگار قیچی زده باشن یا چاقو زده باشن، پاره کرده بودن که کارگرها از اونجا رد بشن و بیان مثلا خریدشون رو بکنن، نونی، سیب زمینی، چیزی بگیرن و ببرن اونجا که به اصطلاح دارن ساختمون سازی میکنن. من از جایی که اونجا رو برش زده بودن که محل به اصطلاح عبور این کارگر باشه، من دیدم که گود برداری شده و خیلی گود اون پایین، ولی اون آقا به من اشاره کرد که داخل شم و من بدون اینکه بترسم و بگم که خب اینجا گود برداری شده، من اگه داخل بشم مثلا باید بیفتم دیگه، چون خیلی عمیق بود. ولی وقتی وارد شدم اصلا نیفتادم و وارد شدم. زمانی که وارد شدم دیدم که اون آقا منو یعنی غیب شد و من یه آن ترسیدم که خب من الان تنها شدم، برای چی منو ترک کرد؟ خب این با من بود، من چجوری برگردم؟ این فکر رو با خودم میکردم و دیگه از ذهنم رفت که چرا من نیفتادم با اینکه گود برداری شده بود، چون من دیدم گود برداری رو، ولی انگار که زیر پام این زمینه و پشت سرم رو میدیدم که این نایلونا چرا اینجوری شد، این دیوار ضخیم سنگی منو احاطه کرده، نه پنجره‌ای نه دری و من بودم تک و تنها. قیان ترسیدم و با خودم گفتم خب حالا که رفته کاری نمیتونم بکنم و ادامه بدم ببینم که وارد چه جایی شدم. 2 قدم که زدم متوجه شدم که 2 پسر جوون کنار هم مثل 2 تا برادر دوقلو کنار هم با یه فاصله ای ایستادن. به محض اینکه نگاهشون به من افتاد چشماشون مثل چشم آدمای زمینه نبود که کروی باشه، کشیده بود. لباس حریری به شکل مردای رومی پوشیده بودن، اما بدنشون هم طوری سفید بود انگار حریر رو حریر، اما این مدل رومی رو تنشون دیدم که این حریر تنشون بود و نگاهشون از من گرفتن. یعنی این مردم که چشمشون رفت اونور، موهای مشکی داشتن، موژه نداشتن، انگار که سرمه کشیده باشن، قد بلند و اون استایل و اون سبک اسکلت بدنشون مثل زمینی ها نبود، خیلی صاف و خیلی کشیده بود. بسیار زیبا بودن، ولی من از این که از من رو برگردوندن این حس آزارم داد و حس کردم که به قدری شأن اینها بالاست و به خاطر اینکه شاید شأنم دونه و پایینه
به من نگاه نکردن و انگار به حساب نیومدم و این یه نوع حس بدی به من داد و دوست داشتم پیش خودم حتی گفتم تو دنیا همه تو رو نگاه میکنن، نگاهت میکنن، ای کاش هیچ کس تو دنیا منو نگاه نمیکرد و فقط این دوتا منو نگاه میکردن. در این حین که اومدم رد بشم از اون ابهت، اون هیبتی که در وجود اونا حس میکردم و از اون کوچیکی که در خودم باز حس کوچیکی داشتم، دوست داشتم که زود رد بشم. در این هنگام که رد می شدم دیدم یه ننوی وسط این دو پسر هست و دست یکی از این پسرها و اون پسرها در واقع ستون پایه این ننو بود و یه آقای روی این ننو بود که به محض اینکه منو دید برخلاف اون دوتا اینجوری نگاه میکرد به حالت خیلی هیز و بد. نگاهش کاملا دنیایی بود. اون سر تا پا فریزه که منو نگاه میکرد و من چندشم میشد از این حالت. برای همین مثل یه موش خودم رو جمع کردم و سریع اونجا رو ترک کردم. هم ابهت اون دو پسر آزارم میداد، احساس کوچگی، و هم نگاه های این آقا. اون مرد حدود بین نزدیکای 60 سال بود، موهای جوگندمی داشت و من قشنگ چهرش هم دیدم. زمانی که دور زدم اونجا حالت دایره مانند داشت. دور زدم و رفتم توی صحنه دیگه و دیدم جایی رسیدم که یه عده دختر پسرای جوون مثل دبیرستانی، راهنمایی، یه همچی سنایی اونجا انگار که مثلا دارن کارنامه میدن و همه رفتن کارنامه بگیرن و همه مضطرب بودن. دخترها ناخناشون رو میجویدن و به طور بدی هم میجویدن که از قسمت گوشت من میدیدم که انگار مثلا خون بزنه بیرون و حالت اضطراب بیش از حد، اضطراب شدید و بد داشتن و ناخوناشون رو میجویدن و پسرها هم انگشتشون رو اینجوری میشکستن از با حالت اضطراب بیش از حد. این اضطراب و نگرانی انتقال داده میشد به من درک میکردم اونو، ولی عذابشون نمیکشیدم، فقط در درکم بود. به یکی از اون دخترها رو کردم گفتم اینجا کجاست؟ چرا اینجور مضطربین؟ علتش چیه؟ و به یک باره چنان این پلنگی که انگار از یه مخفیگاه بیاد و بخواد بدره پارت کنه و پیش خودم یه آن گفتم که حقتونه، پس بکشید، این چه طرز رفتاره، و اونجا رو سریع ترک کردم. چون به قول اون کلمه دنیایی حالت مثلا میگن آپارتی یا بی‌پروا که یک سوال خیلی معمولی میکنی و طرف میخواد تو رو پاره کنه، برای همین اونجا رو ترک کردم. وقتی اومدم دوباره حالت دایره‌وار، این بار یعنی حس کردم اونجا شبیه کندوی عسله، ولی کندوی عسلی که معلقه از یه چیزی آویزونه و من دور اونجا رو دارم میرم و همه جای دور این کندو بسیار عمیقه، یعنی اصلا معلق تو آسمون بود، مثل یه سلول که یکی از این کندوها مثل یه سلول یا غار مانند. یه خانومی تکیه داده بود که چادر مثل چادر نماز، چادر رنگی سرش بود ولی جلو باز بود و دستاش بیرون بود. من یقه خانومو دیدم، گردنبندش رو دیدم و از
آرنج که دستش پوشش نداشت و چادرش روشو نگرفته بود و دیدم. ولی نگاه من اون موقع برای اولین بار یه نگاه زنانه نبود، یک نگاه مردانه به فیزیک اون خانوم بود، فقط یک لحظه. و اونجا من درکی کردم که بعد که اومدم به جسمم فهمیدم که یک نگاه مردانه به زن با نگاه یک زن به یک مرد و یا یک زن بسیار متفاوته. اون آگاهی بود که داده شده بود به من برای پوشوندن خودم. این خانوم سرش رو تکیه داده بود به پشت و به این حالت خودشو میزد این ور اون ور و یه انگار که قرن هاست تو این حالت تنها و هیچ جای فراری نداره و تنها راه فرارش همون جلوی غاره که بیاد بیرون سقوط میکنه، چون زیر میگم معلق بود تو آسمون سقوط میکرد. برای همین محکوم بود که همونجا باید انتظار بکشه. اون در حال انتظار بود و این انتظار کلافش کرده بود و اون از سر کلافگی به این حالت نیمه دیوونه شده بود، مجنون شده بود که این کلافگی دیوونش کرده بود و دلم یه آن سوخت به حالش و بهش گفتم که اینجا کجاست؟ چرا تو این حالتین شما؟ و باز اونم همون حالتی که اون دختر قبلی پرخاش کرد مثل پلنگی که میخواد حمله کنه بهت، این همون حالت بود. و با خودم فکر میکردم چرا اینا حالتشون اینجوری هجوم حمله میکنن بهت. هنوز در درکم نیومده بود که به چه دلیلان اینا اینجورن. بعدها متوجه شدم که اینها مردن و میدونن که من بازگشتیم، ولی هنوز به این مسئله آگاهی پیدا نکرده بودم. برای همین اونجا رو ترک کردم و ادامه دادم به راهم. باز دوباره اون صحنه رو ترک کردم و اومدم دیدم اون مارمولک ها و اون مارها که به شکل من یا آن انسان میدیدم یا آن مارمولک و مار، اونا رسیدن به اینجا، این عده اینجان، ولی الان مثل باطلاقی از کثافت توی اونها غرقن. بعضیاشون از اون مردا از اون پایین به سرعت میمد بالا، انگار یه نفس میگیره ولی نیرویی میکشید اونو پایین و در حینی که میمد بالا کمک میخواست که من دستشونو بگیرم و به اصطلاح نجات پیدا کنم. ولی قبل از اینکه این صحنه رو ببینم، یعنی متوجه اون نفرات شدم، دیدم یه سکویه به اندازه مثلا نیم متر و روی اون سکوی خواننده‌ای داره آواز میخونه و میرقصه و این خواننده مرد بود. در حینی که داره میخونه عذرخواهی میکنم، چیزی مثل پشگل از پشتش میریخت پایین و من اینو که میدیدم رنگ بدی داشت و این میافتاد پایین و من دیدم اون عده تو اینا غرقن. یعنی انقدر این اتفاق افتاده بود که اونجا مثل باطلاق کثافت شده بود و اینها تو اون باطلاق بودن و یه عدهشون رفتن زیر میمدن بالا و همه در حال کمک خواستن و دست دراز کردن که من دستشون رو بگیرم. حس بدی داشتم، ولی در حینی که اونا رو نگاه میکردم انگار حالت رقص داشتن، مثل زنایی که انگار رو زمین دراز میکشن و میرقصن. حالت رقص داشت بدن اونا، پیچ و تاب داشت و من این صحنه رو قشنگ میدیدم در حینی که چیزهایی هم درک میکردم
بعد اون صحنه رو ترک کردم به خاطر اشمئازی که بهم دست داده بود، چون با اینکه بو آزارم نمیداد ولی درک اینو داشتم که بوی بدی اونجا حاکمه و اون صحنه رو ترک کردم و حالت دایره مانند دوباره رسیدم به اون 2 پسر. یعنی من یه دایره رو زده بودم و رسیدم دوباره به اون 2 پسر که مثل 2 برادر بودن، ولی با این تفاوت که من اون ننویی که بین این 2 پسر بود و یه آقایی که موهای جوگندمی داشت و دوباره شروع کرد به نگاه کردن به من و من اینجا بسیار جمع شده بودم و ناراحت بودم از اینکه وجودم اینجاست و این داره منو نگاه میکنه، چون سرشو میچرخوند به سمت من که سر تا پای منو نگاه میکرد. اونجا زمانی که نگاه کرد من دیدم از قسمت قفس، پشت قفسه سینه مثل شعله های گاز که وقتی فندک میزنیم روشن میشه، ولی باریک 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 اینجوری از تو منافذ پوستش آتیش میزد بیرون و آتیش شعله ور شده بود و این 2 پسر اینو تاب میدادن. نگو این تاب برای تاب دادنه، اونا تابو به حالت تمسخر میدادن، یعنی تاب میدادن ولی این آقا به خاطر اون به اصطلاح بادی که ایجاد میشد، اون نسیمی که ایجاد میشد، شعله هایی که از درون این به خاطر نگاه کردن به من مشتعل شده بود شدیدش میکرد این آتیشو و من دیدم این ننو میره و اون آقا به شکل همون انسان قرمز شد، مثل چوبی که تو هیزم قرمز میشه به اون حالت، یعنی قشنگ شکل آدم ولی مثل هیزم قرمز شده بود و وقتی که برمیگشت دوباره میشد آدم بدون آتیش، بدون اون شعله ها و دوباره که تاب داده میشد همین اتفاق تکرار میشد. یه آن به خودم گفتم اوه شهلا، این هر باری که تو رو نگاه میکنه این آتیش از درون شعله ور میشه، ای کاش اینجا نبودی که این عذاب نمیکشید، عذاب این به تو ربط داره. و اونجا من خدا را ته دل صدا زدم، خدایا حجابی بر من بنداز. به محض اینکه اینو گفتم ندایی به من گفت برگرد و پشت سرت رو ببین، نگاه کن. من برگشتم و دیدم اون دیوارا دوباره تبدیل شده، اون دیوارای سنگی تبدیل شده به اون همون دیوارای نایلونا و لاش بازه و یه نسیمی میاد و اینو کنار میزنه و من میتونم فرار کنم از این جای بدی که بودم. زمانی که دیدم اونجا بازه فرار کردم و چه سرعتی داشتم. تمام اون کوچه رو که طی کرده بودم ولی شکل دنیایی داشتم میدویدم، ولی به آنی رسیدم، یعنی پله ها رو، چون من اون موقع آسانسور به خاطر فوبیای فضای بسته سوار آسانسور نمی شدم، پله ها رو طی کردم خیلی به سادگی، نرمی، راحتی، سبکی و اومدم تو اتاق خواب. رسیدم پایین تخت، بدن من یک جاذبه‌ای داشت کشید منو و اینو حس میکردم، مثل آهنربا جذب بدنم شدم. وقتی جذب شدم از خواب بیدار شدم و دیدم صبح همون ساعت 8 صبحیه که همیشه سر ساعت 8 من بیدار میشدم. بیدار شدم و با خودم فکر میکردم تو هم یه جهنمی هستی و باید مراقب باشی. فکر نکن که
چون خیلی گناه های دیگر انجام ندادی تو یه بهشتی هستی. هر کسی به یک گناه خاص خودش باید بکشه و من اونجا توبه حقیقی رو کردم و از اون موقع حجابه که سعی که اولین حجابم این بود که بیرون از خونه نرم و دومین حجابم این بود که بیرون موها و جلوی موها که بیرون بود بپوشونم. سعی میکردم تو انظار ظاهر نشم و شروع کردم به عبادت‌های خاص و اینکه احکام رو دنبال کنم، گناه ها رو بشناسم، بدونم گناه های کبیر رو که میدونستم ولی به گناهان صغیرم توجه داشته باشم. مراقب خیلی چیزا بودم چون شمه از اونا رو نشونم داده بودن. این گذشت و من چند شب خواب می دیدم بدون اینکه از کالبد بیرون بیام. خواب می دیدم. دوست دارم این قسمت انشالله به سمع آقای موزون برسه. من در خواب می دیدم که یه شخصی رنگی پیش 5 نفر که نشستن ولی اونها رو به صورت خاکستری می دیدم ولی خاکستری بودن، ولی این آقا رنگی بود. توی خواب به خودم گفتم این حضرت یوسفه که رنگیه یا مثلا قمر بنی هاشمه که میگن ماه قمر بنی هاشم که خوشگل بوده و اینا. با خودم فکر میکردم. دوباره مثلا 1-2 شب بعد خواب دیدم همین آقا رو به صورت رنگی که یه تبسمی روی لبش بود و مدل موهای خاص، موهای مشکی و این بار کنار 14 نفر بود. گذشت تا 10 سال بعد من دوباره همین آقا رو منتها این بار به صورت تجسم تو منزل در حین خوندن نماز بود، شبای احیا که من تا صبح بیدار میموندم. در حین نماز من این آقا رو دوباره دیدم ولی این بار با 124,000 پیامبر، ولی در مثلا 4-5 متر فضای خونم همه اینا جا شده بودن و من میدونستم کل انبیا هستن و یک آن حالت 2 دنیایی شده بودم، یعنی هم کاملا در حالت دنیایی بودم و هم گویی که اون برم در این حال میدیدم. این آقا رنگی و 124,000 پیامبری که میدیدم همه خاکستری روشن بودن. یه آن هول برم داشت، ترسیدم چون زیر قسمتی که من داشتم نماز میخوندم و اینا اونجا تجسمش بر من ظاهر شده بود، من فکر میکردم خود حقیقیشونن. گفتم الان کف خونه با این همه جمعیت میاد پایین. ترسیدم ولی این ترس سریع برداشته شد و در حین نماز بدون که رو برگردونم من از انگار که مثلا روی گردنم یا این بغل سرم چشم بود و میدیدم، ولی اومدم به حالت عادی و اون سکون رو پیدا کردم و رکوع رو رفتم و نماز رو تموم کردم. ولی با خودم فکر میکردم این آقا کیه؟ منظور چیه؟ اگه این از سمت خداست، خدا که کار بیهوده انجام نمیده. این یه چیزی هست، من چرا این آقا رو باید ببینم؟ منظور چیه؟ مفهوم از این دیدار چیه؟ این چیه؟ این کیه؟ گذشت و تا چند سال بعد که من این آقا رو البته از خانم مدرس قرآنمون به من اطلاع دادن که یه برنامه قبل از افطار حتما ببین، جالبه. این رو مدرس قرآنم به من
به اطلاع من رسوندن و من سال اول موفق نشدم ببینم، چون فکر میکنم همون یک باره. ولی سال دوم که به من یادآور شدن که حتما ببین، پخش میکنه قبل از افطار، شروع کردم به نگاه کردن. تقریبا 5 جلسه بود که من به علت این که خب روزه بودم و اون ساعات طولانی بود، حدود ساعت نزدیکای 9 مثلا چند دقیقه به 9 افطار می شد، ضعف منو می گرفت. من بالش می زشتم و روبروی تلویزیون دراز می کشیدم که این برنامه زندگی پس از زندگی رو ببینم. این 4 جلسه که دیدم به همسرم گفتم ببین، به من میگفتین متوهم، به من میگفتین دیوونه، به من میگفتین مریض، به من میگفتین تصور میکنی اینا حقیقت نداره فلان. من در واقع تجربه گر بودم و نمیدونستم و این همه سالها مضطرب و در فکر که این چی بود، چرا اینا رو میدیدم، چرا اینا رو نشونم میدادن، اصلا این کی بود، از چه جانبی بود. هرچند قرآن خونده بودم و یه مقدار مسائل برام باز شده بود، اما نه به این شکل. زمانی که این برنامه رو دیدم تو قسمت 5 بود که آقای موزون وقتی توی جهتی قرار گرفتن و این کتابو از روی کتابی که دستشون بود چیزی رو میخوندن، تو اون زاویه من دیدم همون زاویه‌ای بود که این آقا تجسم پیدا کرده بود بر من توی خونم و پریدم، به یک باره پریدم که همسرم ترسید، گفت چی شده و من نمیدونستم که تو اون حالت دراز کشیده پریده بودم. اومدم گفتم واو من این آقایی که هم تو خواب دیدم، هم شروع کردم برای همسرم تعریف کردم که من این آقا رو تو خود خونه هم دیدم، این آقا رو تو خود خونه دیدم، پس این آقای موزونه. من گرفتم مطلبو، یعنی این که باید این مسائل و این تجربیاتم رو باید به گوش این آقا برسونم. حالا در این تجربیات من چه چیزی هست که باید آقای موزون بدونن، این دیگه در حیطه تخصص ایشونه و دوست دارم که حتما این برنامه رو ببینن، به گوششون برسه. شاید تو این 12 تا خروج از کالبد جسمانی و اون چیزهایی که مشاهده کردم یا سیری که داشتم، مطالب، شاید کمک شایانی به آقای موزون در جهت اون پژوهششون و تحقیقاتشون کمکی باشه. و بعد از اون من شبی که خوابیده بودم و خوب به یاد دارم که شبایی بود که من تو ماه رمضان بود و روزه بودم و چون چله هم برمی داشتم خیلی مراقب تسکیه درونی و بیرونی و همه جوره بودم. شبی که اومدم تو منزل جدید، چون ما یه اسباب کشی داشتیم، از اون منزل اومده بودم به یه منزل دیگه و خوابیده بودم، متوجه خروجم از کالبد نشدم، ولی در حالتی توجه هم بود که دارم به سرعت، انگار که روی یه قالیچه نامرئی سوارم، به سرعت دارم سیر میکنم. لحظه ای رو تنها بودم، ولی بعد متوجه آقایی شدم که کنارم ایستاده. سرعتی غیر قابل تصور که هی بیشتر و بیشتر هم میشد و من این سرعت و این سیر کاملا در درکم بود. وقتی مقداری رو رفتیم، به یک باره حالت اینجور که مستقیم می رفتیم دور زده شد. زمانی که دور زده شد، این آقا که دست چپ من بود سمت راست من قرار گرفت. زمانی که سمت راستم قرار گرفت من تونستم ببینمش. یه عبای قهوه‌ای تنشون بود و یه شاله که
تا روی شونه هاش اومده بود، سینه پهن و شونه های پهن و گرد و پری داشتن، یعنی سرشونه های گرد و پر، سینه وسیع، قد بلند، و به من اشاره کرد، حرف میزد. من متوجه بودم که داره حرف میزنه، ولی نه صدایی میشنیدم و نه به حالت ندا یا تلپاتی چیزی دریافت میکردم، اما با اشاره دست که انگشت به من نشون میداد که نگاه کنم، نگاه کردم و آسمون رو میدیدم. زمانی که دور زده شد من دیدم که روی دریایی، یه دریای خیلی بزرگ، زیر پامو میدیدم، کف آب رو میدیدم. متوجه این بودم که نگاهم نگاه خیلی تیزیه. این نگاه مثل یک دوربین مجهزه که هنوز فکر کنم تو دنیا نباشه کار میکرد. زمانی که آسمون رو به من اشاره کرد که نگاه کنم، نگاه کردم و به گفته ایشون اون نگاه من اون قدرت رو پیدا کرده بود، چون وقتی نگاه کردم یهو دیدم یه چیزی سیاهی توی آسمونه. خوب که نگاه کردم دیدم اون بزرگ شد، بزرگتر شد و شکل یه موشک جلوم ظاهر شد. جنس اون موشک رو میدیدم، شکل اون موشک رو کاملا میدیدم، اصلا اون موشک رو انگار نگه داشته بودم با چشمام. وقتی نگاه کردم دوباره سرعت گرفت، یعنی به راهش ادامه داد و به صورت دنیایی نگاه کردم، دیدم موشک رفت و موشک بعدی رو باز می دیدم. بعد از مدتی به من به حالت ندا گفت برگرد و پشت سرت رو نگاه کن، اشاره کرد و من به اشاره اون نگاه کردم. پشت سرم دیدم یک کشتی خیلی بزرگی به حالت کمین کرده، با اینکه اون یک کشتی بود ولی من حالت کمین یک روباه رو در کم داشتم که انگار خیلی مکرآمیز پنهان بود و از پشت جایی اومد بیرون که من اون کشتی رو دیدم. بسیار بزرگ بود. چند بار به خودم گفتم شهلا این کشتی نه مسافریه، نه تفریحیه، نه تجاریه، نه باریه. این کشتی هرچی از در رابطه با جنگه. ولی چرا جنگ؟ من حتی به خودم گفتم من یه زن خانه‌دار، منو چه به جنگ، منو چه به صحنه جنگ، منو چه به موشک. این آقا چرا منو آورده اینجا؟ و وقتی برگشتم دوباره اون موشک ها رو دیدم موشک خورد، ولی آقایی که کنار من بود خیلی کوچیک شده بود. نگاه کردم چرا قدش انقدر کوچیک شده، چرا انقدر جمع شده. دیدم و چقدر غمگینه و این غم چقدر فشردش کرده. مگه میشه اون هیبت اون قد بزرگ و اون شانه های پر گرد بشه یه همچین پیرمرد، نه پیر 100 ساله نه پیر 1000 ساله، خیلی پیر، خیلی شکسته و خیلی غمگین. من غم اون رو کاملا حس میکردم و از غم اون اندوهگین شده بودم. و تا گفتم چرا آقا پیر شد، دوباره دیدم جوون شد، دوباره همون هیکل شاداب و جوون حدود 40 ساله میزد. همون جوون شد و منو دوباره سیر داد. این انگار که روی یه قالیچه نامری سواریم و منو آورد به جایی. دوباره اومدیم نشستیم یک جایی که به من اشاره کرد. من سمت راست کوههای
البرز میدیدم. کاملا میدونستم کوههای البرزه، ولی از جایی که منزلم بود فاصله گرفته بودیم و ما تا جایی بودیم که اطراف زمین های خالی بود. کوه ها رو به من نشون داد، بعد سمت چپ رو به من نشون داد. سمت چپ هیچ خونه‌ای نبود. وقتی اشاره کرد نگاه کردم، انگار که چشمم یه دوری رو بیاره نزدیک، همون اتفاق که مثل موشکی که از دور من آوردم نزدیک. اونجا رو می دیدم. وقتی نگاه کردم دیدم چیزایی انگار مثلا مورچه. خوب که نگاه کردم اینا انسانن. باز اینا درشتر شدم، اینا کارگرن، اینا مهندسن و اینجا رو دارن نقشه برداری میکنن و طرح میریزن که مثلا چیزی بسازن. اون آقا به من اشاره کرد که اینجا رو نگاه کنم. وقتی نگاه کردم از اون بعد دیدم که دارن ساختمونایی رو میسازن، کوچه ها و خیابونایی رو دارن میسازن و جلوی چشم من یه شهرک ساخته شد. درخت کاشته شد، درخت رشد کرد، گلا شکوفه کردن و بزرگ شدن و من شاهد این رشد و این ساخته شدن و اتمام این قضیه بودم. بعد آقا منو برد توی اون شهرک. این قسمت آسانسورش رو بدون که سوار آسانسور باشیم، از بغل آسانسور، یعنی بیرون آسانسور، به شکل آسانسوری منو برد به بالاترین طبقه اون ساختمون. من داخل شدم و قسمت جنوب این شهرک رو نگاه می‌کردم، درختار و مناظرش رو. کاملا شهرک زیر نظرم بود و آقا داشت قسمت جنوبی رو نگاه کرد، جلوی پنجره جنوبی بود. زمانی که و آقا منو صدا کرد، گفت بیا و نگاه کن. من رفتم قسمت جنوبی رو نگاه کردم، دوباره همین اتفاق برام تکرار شد. یعنی دوباره دیدم شهرک دیگه ای داره احداث میشه اونجا. نمیدونستم این شهرک چیه، اصلا جریان چیه. بعد از اون دوباره سوار آسانسور شدیم، اومدیم پایین و منو سیر داد. اومدیم توی جایی مثل اداره ثبت یه چیزی بود. بعد از اینکه آقا من آورد توی دفتر ثبت، ولی نمیدونم ثبت چی چیزی، ثبت احوال، ثبت اسناد، نمیدونم. فقط وارد یه ساختمونی شده بودیم، یه ساختمون قدیمی بود که یه میز بود، یه صندلی که اون به اصطلاح ارباب رجوع میشست روش. من اونجا نشسته بودم، یعنی منو گفتن اونجا بشینم، نشستم و دو سه تا آقا پشت اون میز بودن. عده‌ای میمدن میرفتن، ولی آقای بزرگواری که همراه من بود یه چارپایه اونجا بود که نشست روی چارپایه و من منتظر بودم. نمیدونستم که برای چی هستم برای من آورده اونجا، ولی میدیدم که اون آقایونی که پشت میز هستن دارن یه کارایی انجام میدن، یه دفترچه‌ای می نویسن، ولی درکی از این موضوع نداشتم که اصلا برای چه چیزی اومدم اینجا. بعد یک آن نگاه کردم به آقا که روی چارپایه نشسته، دیدم آقا دوباره پیر شده. چرا پیر شده؟ یادم آقا شد خمینی نشسته اینجا. بعدم شده بهشتی. یعنی تمام اون شخصیت های معممی که میشناختم در طول این انقلاب، این حتی من آقای قرائتی رو هم حتی یک لحظه دیدم، ولی روی آقای قرائتی میتونم بگم 2 لحظه دیدم. بقیه رو همینجور مثل زمان به زمان
یعنی مثلا خمینی بود، بهشتی بود، آقای مطهری بود، اینا رو میدیدم. تا رسید به من اون موقع آقای اسمشون یادم میره، بهجت، هیچ آشنایی نداشتم، حتی نامشون رو نشنیده بودم، ولی آخرین نفر رو آقای بهجت بودن که کاملا یادم دیدم. و بعد از اون دوباره دیدم آقا جوون شده و نشسته روی اون چارپایه. بعد از اینکه دیدمشون دوباره من با ایشون سوار اون قالیچه بودیم و آوردن توی محل سر کوچمون، مسجدی که سر کوچمون هست، اونجا نشستیم روی زمین و اون حالت نشستن روی زمین پرواز زمانی بود که عقاب میخواد بشینه، خیلی آروم نشستیم، پیاده شدیم روی زمین و آقا زمانی که نشستیم دوباره پیر شده بودن، همون پیر خیلی اندامشون ریز و کوچیک شده بود، ولی در این حالت اون عباشونو اینجور تاب که داد، من اون عبا رو کاملا دیدم، مثل یه دایره شده بود و پشت اون مغازه‌ای که به اصطلاح اونجایی که توقف کرده بودیم، پشت اون مغازه گودی بود، اونجا عباشو پهن کرد و به محض اینکه سرش رو عبا گذاشت انگار که قرنها و قرنها تو خوابه و خوابید. اونجا من گفتم خب آقا منو از خونم منو برد سفر، چرا منو اینجا پیاده کرد، چرا منو تا خونه نبرد؟ به محض اینه که گفتم اراده کردم به اصطلاح به خونم بیام، سیر رو حس کردم یه آن متوجه بودم که اومدم تو کالبد، دیدم که اومدم تو کالبدم. این اتفاقی که این تجربه مال سال 87 و اون چند تجربه قبلی مال سال 77 که من 40 ساله بودم و این تجربه مال 50 سالگیمه، یه چیزی حدود 16 سال قبل از اینکه جنگ یمن، حالا یا با عربستان یا همین با امریکا و انگلیس، که احتمالاً با انگلیس و آمریکا بوده، چون صحنه هایی که من تو تلویزیون دیدم صحنه‌ای بود که اونجا دیدم، برای همین میگم که مال این مسئله‌ایه که فعلا درگیرش هستیم. و اون کشتی که دیده بودم با این کشتی خیلی شباهت داشت. من اون تجربه اولی که شب تولد 40 سالگیم برام اتفاق افتاد، دقیقاً تا 40 روز شب من چیزهایی میدیدم، سیرهایی داشتم، چیزهایی برام باز میشد، نمیدونم این مسئله تجربه آسانسور هم گفتم یا نه در اینجا که تو آسانسور قرآن میخوندم اون رو اینجا قید کردم گفتم برای شما تعریف کردم، اینجا نگفتم. یه دور دیگه بگم. با یکی رفتید تو آسانسور؟ بله اینو برای شما گفتم. نه اینجا گفتم. خیلی خوب. تا 40 روز شب که بله اتفاقاتی میافتاد، حالا خاصه یا نخواسته خیلی بهشون نمیخوام اشاره کنم، ولی خب حس میکردم که تحت نظر هستم و این تحت نظر از نظر حس خودم بیشتر
حالت هدایت شخصی داره که جا نداره اینجا بگم. ولی مسئله که از اهمیت اینه که من تو اون 1 ماه 1 ماه و نیم بعد از اون جریانات اصلا پام روی زمین بود، ولی خودم جای دیگه ای بودم، تو خودم بودم، کمتر با کسی حرف می زدم، تغییرات خیلی زیاد همه جوره در من شکل گرفته بود. گذشت و بعد از 1 ماه و نیم بعد من تصمیم گرفتم که برم بیرون از منزل، به اصطلاح از حالتی که یه زندانی که برای خودم به وجود آورده بودم بیام بیرون، یه هوایی بهم بخوره، به دلیل اینکه خب فصل بهار اردیبهشت ماه شده بود، فصل گل و گیاه. زدم بیرون، اومدم تو محوطه نشستم که با خودم کم باز فکر کنم و به یک بار اون خانومی که به من اون روز اول در رو زدن و قرآن رو به من دادن، من این خانوم رو دیدم. یعنی بعد از 45 روز که اومدم از خونه بیرون مجدد این خانم رو دیدم که داشتن میرفتن تره بار خرید کنن. هم اون منو دید و هم من اونو. سلام علیک کردیم و گفتم جا داره که تشکر کنم بابت هدیه ارزشمندی که به من دادید. گفت هدیه؟ گفتم آره دیگه، قرآن به من هدیه دادین. گفت قرآن؟ من به شما قرآن دادم؟ گفتم بله. شما اسمتون رو گفتین، شما به من گفتین این باعث شد که شما قرآن رو خوندین، قرآن باعث نجات شما شده بود و به خاطر اینکه یک کششی نسبت به من داشتین، قبلا منو دیده بودین و همیشه دوست داشتین که با من مثلا صمیمی و دوست بشید، این قرآن رو دوست داشتین که به من هدیه بدین. گفت چی داری میگی؟ من یه قرآن دارم برای خودم دارم، یه قرآنم دارم خونه مادرم، هر وقت بخوام برم خب اونجا میخونم، دلیل نداره با خودم قرآن رو حمل کنم تره بار یا فلان. بعد وقتی اون نشونه ها رو گفتم بابا اومدی اینو گفتی گو اینا رو کی به تو گفته؟ اینا مسائل خصوصی زندگی منه. خواهرم به تو گفته خیلی کار بدی کرده، من اصلا فقط از بین تمام خیشانم فقط یه خواهرم میدونه. گفتم من اصلا شما رو میشناسم که خواهر شما رو بشناسم؟ اگر خواهر شما هم در مورد شما گفته باشه که من شما رو که ندیدم بفهمم که شما اون شخص هستید. بعد متوجه شد و منم تازه اونجا متوجه مسئله شدم که اون چیزی که من گیجی میخوردم اون روزی که ایشون به من قرآن رو دادن یه چیزی برام باز نشده بود. اومدم نشستم راجبش فکر کردم، یه جوری بود ولی برام نمیتونستم حلش کنم. چرا این خانم هی مسترد میرفتم آسانسور و مثلا داخل آسانسوری که دوبار شد و اومد بیرون چرا این کارو میکن؟ ولی اینقدر عجله داشت که فکر منو معطوف به اون عجله و سراسیمگیش میکرد. بعد متوجه مطلب شدم که اون شخصی که رفته بود درون آسانسور خود این خانوم بود، ولی اونی که از آسانسور اومده بود بیرون در قالب این خانوم بود. من این یه آن از ذهنم گذشت و فقط در درونم به حالت فریاد گفتم خدایا کاری از دست من ساخته نیست، من مطلب رو گرفتم، خودت یه کاری بکن. به اصطلاح گیر داده به من که تو این مطالب از کجا میدونی، من چی بهش بگم؟ و به یک باری دیدم که اصلا انگار فراموش کرد و پی اون مطلب رو نگرفت. میریم کدوم؟ آسانسور که تمام شد میریم سراغ تجربه اصلی. این رو سعی کنیم تو 29 دقیقه تمام شد. اصلی که اون کدوم بود؟ اون که بومبرتون
محمد. آینده. خب ببینید 3. کدوم الان بگم؟ آینده رو توی تهران فیلم و بعد آها. یه سری چیزا رو از آینده بگید. بریم. نمیخواین من الان این خرسه رو بگم؟ اینو اول بگیم و خرسه رو میگیم. خیلی خوب. خیلی خوب. 3 2 1. من این تجربه باعث شد که یاد یه چیزی بیفتم که من به حالت خواب یه بار یه صحنه رو دیدم که برام باز نبود، ولی بعد از سن 50 سالگی یک بار به صورت خیلی سریع خواب و دیدم و بیدار شدم، خیلی شفاف و روشن، که به این صورت بود که من و همسرم با خواهرم و همسرشون داریم تو جاده شمال میریم و تقریبا 1-2 تا اتوبان رو تونل رو رد کرده بودیم از جاده هراز و اونجا تصمیم گرفتیم که خوب به یادم میاد که دم یه تونل بود، ما پارک کردیم و اومدیم کنار که رفع خستگی و استراحت کنیم. همینجور که داشتیم نگاه میکردیم من توجهم به سمت چپ جلب شد که در واقع تهران بود و اونجا دیدم چیزی به سرعت میاد مثل توده‌ای شبیه به گرد و غبار، ولی رنگای خاصی داشت، مثلا دود، نمیدونم، حالا من خیلی علم شیمی و اینا خوب نیست، ولی مثلا گرد گوگرد، مثلا رنگای زرد و کبود و اینا تداخل داشتم، ولی به سرعت داشت میومد و طوری که ایجاد وحشت کرد و من اینو نشون بقیه که دادم قشنگ دیدم که حس ترس و چشمای بازشون وحشت کرده بودن، داشت میومد و ما میدونستیم که اگر بیاد به سمت ما اصلا پیش از این که بدونیم این چیه تو اون چیز مثلا حالت خفگی بهمون دست میده. برای همین دویدیم سمت تونل و زمانی که تو تونل میخواستیم وارد بشیم من سیاهی توی تونل رو یه جور دیگه سیاه میدیدم، خیلی سیاهی که بر من کاملا حس مرگو داشت و کاملا میدونستم که پدر و مادر من تو این تونلن، سالها پیش رفتن تو این تونل، ولی این با من بود که پدر و مادرم در واقع مردن و این تونل مرگه برای ما و من از خواب بیدار شدم. زمانی که بیدار شدم دیدم من این رو شاید یه چیزی تقریبا 35 سال پیش این صحنه رو دیده بودم و دوباره برای من تکرار شد. و تجربه دیگه هم دارم که من پیش از این که معرفت و شناختی روی امامام داشته باشم بیشتر حبشون رو داشتم، دوستشون داشتم، بیان که خیلی چیزی مثلا راجع بهشون بدونم. به این دلیل من همسر خواهرم زمانی که 21 سالم بود و اولین دخترم 1 ساله بود، همسر خواهرم پیشنهاد کرد که یه سفر مشهد بریم. من گفتم که از اونجایی که سفر برای من همیشه حکمه مثلا طبیعت و گردش و خوشگذرونی رو داشت، گفتم خب چرا بریم مشهد، بریم شمال. گفت آخه مشهد یه چیزی داره که شمال نداره، تو تا حالا نرفتی مشهد؟ گفتم نه. گفت یعنی نرفتی تا حالا با دیدن آقا؟ گفتم آقا؟ گفت امام رضا دیگه. گفتم نه، مگه باید دیدنش بری؟ گفت نصف عمرت بر فناست، اولین باری که بری امام رضا هرچی ازش بخوای ردخور نداره،
من اینقدر چیزا گرفتم ولی دفعه اولش تو بالاترین چیز بخواه ازش. ولی من از اونجایی که سنم کم بود و قد نمیداد و اون شناخت و معرفت رو نداشتم، به اون سبب اون سن طلب یه چیز دنیایی کردم و طلب یه چیز بزرگ دنیایی. گفتم خب میرم پیش امام و ازش میخوام. رفتم و به هم داد، به صورت خیلی معجزه گونه‌ای بهم داد که بفهمم که این از جانب امام بود. و تا اون موقع نمیدونستم که از در به منزل وقتی به عنوان یه زائر میری، تو از نظر اون یک زائری که به دیدارش داری میری. و کرامت آقا رو زمانی پی بردم که حالا خداوند مأمور کرده بود که من این رو حتما متوجه بشم. این مسئله که ما راه افتادیم رفتیم، به خواست من از طریق جاده شمال رفتیم مشهد. انتهای راه به همسرم پیشنهاد کردم که یه جایی وایسای استراحتی بکنیم و بچه های دست به آبی نیاز دارن، یه رفع خستگی هم بشه. از اونجایی که من همسرم یه خورده که رد شدیم نگر داشت، گفت یه جایی پیدا کنم نگه دارم که جای خوبی باشه. نگر داشت و من از اونجایی که بچم دختر بود زودتر سریع پیاده شدم که تا همسر خواهرم نیامده مثلا بچه‌مو سرپا بگیرم و اینا. رفتم دیدم یه جاییه که یه جاده کوچیک ولی سرپایینی. رفتم پایین، شیب تندی داشت. وقتی رسیدم پایین گفتم تا نیومدن من همینجور که بچه‌مو سرپا گرفته بودم چشمم افتاد روبرو، دیدم روی تله خاکی یه نفر پالتوی پوستش جا گذاشته. گفتم اوه ما الان تو مثلا حدود مرداد ماه بود، گرما تابستون، و این کسی که این پالتو رو جا گذاشته زمستون بوده که اومده و اینجا وارد شده، اونم مثل ما اومده مثلا استراحت کنه پالتوشو جا گذاشته. بعد منم عاشق پوست بودم، گفتم خب اینو میندازم روی یه مبلی، روی یه چیزی، بعد بچه‌مو روی میخوابونم گرم و نرم. و از اونجایی که خب سرمایی بودم خیلی خوشحالم بودم، میدونستم پوست گرونه. بعد از این کار بچه تموم شد رفتم نزدیک اون پوست، دست کشیدم بهش، یهو دستم خورد به یه چیز تیزی، نگاه کردم نه استخونه. بعد دیدم این اون که دونه استخون چقدر قشنگ، یه استخون دیگه کنارشه، چه قشنگ 3 تا استخون فلان. نگاه کردم وا این پنجه است، ناخنای یه حیوونه. خوب نگاه کردم، اومدم بالا دیدم دماغ یه حیوانیه و چشمان رو نگردم وا این خرسه. ولی نگاه کردم به بالا، گفتم خب این خرسه از اون بالا افتاده روی این تله خاکه. و جالب این که اون تله خاکم نرم بود و خرس با اون جسته اگه مثلا می افتاد نمی‌مرد. ولی من از اونجایی که سنم کم بود و آگاهی به این نداشتم که اصلا خرس یه پنجه یا نیروی دستش یا یه فکش مثلا دندونش چقدر تیز و قویه، برام مثلا مثل یه گربه بزرگ اینا مثلا جلوه میکرد. هیچ ترسی نداشتم اون موقع و گفتم خب مرده دیگه. بعد در این حین دیدم با اینکه بچه‌م بغلم بود، دیدم همسر خواهرم از اون سرپایینی که من اومده بودم به سرعت اومد پایین و چون شیب داشت سرعت داشت رفت و ادای سرخپوستا رو در می آورد. پشت اونم همسرم اومده و بعد خواهرم. از اونجایی که اینا اومده بودن به هر حال رفع نیاز بکنن و اینا، من دیدم که همسر خواهرم داره دکمه شلوارشو باز میکنه، دیگه رو میکردم اونور و به سمت داخل جنگل رفتم که نبینم پشتم باشه به این صحنه.
همینجور که رفتم رسیدم به یه مثلا میتونم بگم جوب، چون عمق زیادی نداشت، ولی یه مردی مثلا با قد 190 میتونست از این بپره. پهناش یه چیزی حدود 1 متر و خورده ای بود و دیدم پر ماهیه. من هیچ وقت همچه صحنه‌ای ندیده بودم، یه جایی انقدر ماهی. این ماهی شبیه قزلالا بود ولی پشتشون به نارنجی میزد. از اونجایی که همسر خواهرم به شکار علاقمند بود، هم ماهیگیری میکرد و هم شکار به اصطلاح کل و اینا، من پیش خودم گفتم خب این دیگه کارش تموم شده، همسر خواهرم الان میتونم برگشتم من بله و داد زدم، صدا کردم اسمشو، گفتم بدو بیا ببین چی دیدم اینجا، بدو بیا یه عالم ماهی. سرعتشو زیاد کرد و من گفت اوه عجب ماهیایی، وای کاش قلاب آورده بودم. گفتم بابا اینو دست بندازی میتونی 40 تا ماهی در یه آن بگیری، نیاز به قلاب نیست. تو این همسرم دوید رفت کیسه نایلون از توی ماشین بیاره که اینجوری ماهی بگیرن. خلاصه ما خوشحال از این ماهی و جیغ و فریاد و داد و این میگفت یه دونه گرفتم، اون میگفت 2 تا گرفتم. این از جوون بودیم و جوونی و خوشحالی و فلان اینا. بعد من به یک باره گفتم که ببینی هوا دیگه تاریک میشه، نریم تو تاریکی، سریع بریم و 12 تا ماهی گرفتیم دیگه، کفایت میکنه دیگه، اسرافه. اونا ذوق زده دوستشم ماهی بگیرن، ولی من با وادارشون کردم که بریم دیگه، این کفایت میکنه برای 2-3 روزی که میخوایم مشهد باشیم. بعد رفتیم و مشهد، من اون زیارتمو کردم و زیارتم هم خیلی ساده و گاهی بهش فکر میکنم خندم میگیره که رفتم گفتم آقا میدونم شما خیلی به خدا نزدیکین، شما خوبین، مهربونین، در اوج مهربونی و خوبی تو شما بوده، خدا بخوا که برای من مثلا این کار انجام بشه. و اونم انجام شد و خیلی هم سریع انجام شد. یه کار، یعنی من خدا خونه خواستم بدونی که یه قرون پول داشته باشیم، ولی سال بعد من تو خونه جدیدمون بودم، یه خونه آپارتمان آنچنانی و یعنی کاملا تو مسیرم گذاشتم و این مسیر رو طی کردم و رسیدم صاحب این خونه شدیم. بعد جالب اینه که از حرم که برگشتیم، تو راه برگشت ماشین ما اون موقع پیکان جوانان بود، ماشین ما یه صدایی کرد و یهو واسطاد و ما تو جاده مثلا نیم ساعت یه بار یه ماشین میومد. جاده شلوغی نبود، از یه جاده دیگه اومده بودیم که بیایم تهران. حدود مثلا نمیگم نیم ساعت 25 دقیقه اینطور میگذشت یه ماشین میومد. ماشین اولی نگر نداشت، هرچی گفتیم که یعنی ماشین ما خراب شده. ماشین دوم تا ماشین سوم یه ماشین وانت بود، اومد و اون نگر داشت. وقتی همسرم بهش مطلب گفت و اینا، گفت اینجوری شده، گفت آقا این سیبکتون نمیدونم یه همچی چیزایی، سیبک شکسته، شانس آوردی چپ نکردی، خدا رحم کرده بهت. 2 تا بچه، چون بچه خواهرم پسر بود و 4 ماهه بود، اون دختر من 1 ساله بود. گذشت رو وقتی اومدیم ما تو تهران، من همسرم مثلا رفت و ماشین رو برای تعمیر، هر کی دید گفت آقا خدا چه رحمی کرده بهتون. این مثلا این من آشنایی به ماشین ندارم، این چیز هم میل زیر شکسته بوده. هیچی گذشت و ما اومدیم تهران و سالها گذشت تا من تو اون تولد 40 سالگیم که شب اولین تجربه رو داشتم، گذشت تا 40 روز، من میگم روز و شب من هیچ چیزایی میدیدم که یه صبحی که خواب اومدم بیدار بشم، همون صدا که به من میگفت بخوان، همون صدا از توی دیوار پشت تختم شنیدم که گفت
چه کسی شما را از چنگال خرسا. به اینجا که رسید من یهو دیدم که یه چیزی به سرعت از سینه من پرید خیلی به سرعت و وقتی که جهیدی حسی در آن یه حسی کردم که انگار یه شخص 40 ساله بشه 20 ساله. یعنی اون انرژی، اون اوج جوونی، اون اختلاف این سن با اون سن کاملا در درک من بود و من خودم یهو توی اون جنگل دیدم. در واقع جنگل گلستان بود. تو اون جنگل دیدم که همون 21 ساله هستم و دخترم هم بغلمه و من جلوی اون خرسم و اونجا در حینی که این خرس رو میدیدم از پشت سرم میدیدم که خرسای دیگه دارن به داخل جنگل فرار میکنن. اونجا بود که متوجه شدم اون خرس نمرده و خوابه و خدا اون رو خوابونده بود که به ما صدمه نزنه و اون خرسایی که در حال فرار میدیدم به سمت جنگل، اونها هم باز به امر الهی داشتن از ما دور میشدن. در واقع ما اون همه صدا کرده بودیم، به جای اینکه خرسا جذب ما بشن در واقع دفع شده بودن از سمت خدا. و اونجا بود که متوجه شدم که امام رؤوفمون امام رضا به خاطر اینکه زائر بودیم شفاعت کرده بود که به ما صدمه طوریمون نشه و بعد از 19 سال خدا این رو به من فهموند که این که زنده هستیم این مسئله بوده. یه چند تا مسئله دیگه باز برای من اتفاق افتاد که ترجیح میدم به شخص نگم، ولی اون تجربه باعث شد که من متوجه بشم که یک تجربه در سن دقیقا نه ولی حدود 2 سالگی داشتم که این همیشه با من بود ولی رجوع نمی کردم بهش، باز نشده بود برام. ولی بعد از اون تجربه تو اون 40 روز اتفاقاتی که برای من افتاد، این تجربه برای من باز شد. به این صورت بود که من تو حیات خونمون که یه خونه ویلایی بود، حیات بزرگی داشت و پدرم باغبونی خونه رو میکرد، به درختا میرسید، درختای میوه زیادی داشتیم و من این طول حیات رو که میرفتم، خب برای بچه 2 ساله این خونه خیلی بزرگترم جلوه میکرد. در رفت آمد در واقع کاملا حس میکردم که داشتم راه رفتن رو تمرین میکردم، چون تازه از کمی از اون حالت تاتی اومده بودم بیرون و احساس شادمانی داشتم که سرعت گرفتم، دیگه زمین نمیخورم و من از یه جوب مثلا 20-25 سانتی میتونم بپرم و این پریدن از اون جوب منو به ذوق آورده بود. خوشحال بودم، برای همین چند بار این عرض و طول حیات رو طی کردم با شادمانی و خوشحالی. ولی دفعه آخری که در حین همین تمرین بودم و خوشحال بودم، حس کردم که حال بدی دارم، حال بسیار بد. از اونجایی که کودک بودم این حال رو حس کردم، ولی مرگ برای من شناخته شده نبود، ولی این که این حالت بد رو کاملا درک میکردم و دوست نداشتم، حال بدی بود. اون موقع اشراف نداشتم به این مسئله که این در واقع جونم داره از قفسه سینم میزنه بیرون و سخت داره میاد بیرون، انگار که مبارزه داشت میکرد که نیاد بیرون و بره تو جسم، ولی از یه طرفی هم باید میرفت بیرون. نمیدونم این چی بود، آیا یه بیماری با من بوده و من نمیدونستم که این اونجا برای من خب باز شد. این خروج روح در واقع خورده طول کشید، انقدر طول کشید که من برم و پاهای پدرم رو بگیرم
پاهاشو تکون دادم، ضربه زدم به پاش و قدم به حدودای زانوی پدرم بود. یادمه که بالای زانوی پدرم گرفتم و فشار دادم و ضربه زدم، گفتم که منو ببر دکتر دیگه. پدرم رو کرد به مادرم و مادر بزرگم، چون مادر بزرگم با ما زندگی میکرد، همیشه با هم بودن تا لحظه مرگ مادر بزرگم که 113 سال عمر کرد خونه ما بود. رو کرد به مادرم، گفت اسم مادرم صفیه است، گفت صفیه ببین بچه چی میگه، این هنوز سنی نداره بفهمه مریضی چیه دکتر چیه، به من میگه منو ببر دکتر. پدرم دستی گذاشت روی پیشونین که ببینه مثلا تب دارم یا نه و بعد بغلم کرد. زمانی که بغلم کرد و تو خاطرم هست، ولی بعد از اون هیچ چی دیگه یادم نیست. فقط میدونم که این مطلب بعد از اون جریان بود، چون من شبی که خوابیده بودم، بچه بودم، یادمه که بیدار شدم از خواب، چشمم باز کردم و دیدم تاریکه و یه نور ملایمی از سمت چپ حس کردم. سرمو که برگردوندم دیدم مادر بزرگم و پدرم کنار یه سفره هستن و دارن چیزی میخورن و پیش خودم گفتم چرا مادر و پدر و مادر بزرگ بیدارن و دارن غذا میخورن و فکر کردم شامه و ما رو بیدار نکردن، خودشون تنهایی دارن میخورن. و اینکه چرا خودشون تنهایی میخورن برای من سوال بود تو بچگی که اینا همیشه با ما غذا میخوردن. همینجور که تو فکر بودم و نگاه میکردم پدر و مادر بزرگم در این خوردن، یهو دیدم مادرم چشمش به من افتاد که من نشستم توی اون رخت خوابا. خب رخت خوابا به ترتیب اون موقع پدر مادرم و بچه ها به ترتیب میخوابیدن و اتاق مادر بزرگم هم روبروی اتاق ما، اون سالونی بود که ما میخوابیدیم، ردیفی مثل قطاری جا انداخته بودن. مادرم یهو گفت، مادرم ترکه و پدرم کرد، به لهجه خودش گفتش که وای پدرم رو سرکار طاهر صدا می‌کرد، اسم پدرم محمد طاهره ولی مادرم سرکار طاهر، چون ارتشی بود سرکار رو سرش چسبونده بود، برای همین سرعت سکتا ببین بچه خوب شده 3 بار گفت. بعد به من اشاره کرد که بیا. منم پا شدم و از روی خواهر برادرام که خواب بودن راه افتادم، رفتم سمت از اونجایی که برادر کوچکترم شیر خوره بود و تو آغوش مادرم دائم در حال شیر خوردن بود. من دیگه تو بغل پدرم، یعنی جایگاه هم و پناهگاه هم آغوش پدر بود، رفتم تو بغل پدرم نشستم. بعد وقتی که نشستم مادر بزرگ من چشمش که به من افتادش نگاه میکرد دقیق، هیچ وقت یادم نمیره اون طرز نگاه مادر بزرگ اصلا ثبت شده بود توی چشمای من. 3 بار نون توی سفره رو برداشت، بوسید، روی چشمش گذاشت و رو به آسمون برد و گفت خدایا شکر. 3 بار این حرکت رو انجام داد، خدایا شکر. و من تو بغل پدرم هی گفتم حسن حسین و مادرم گفت سکتا، این بچه از کجای این اسما رو میدونه؟ الله اکبر، ما اصلا اسم حسن حسین پیش این بچه نبردیم، این بچه این اسم از کجا یاد گرفته؟ و من تا این حرفا از ذهن مادرم شنیدم رفتم به سمت رخت خوابا و تو گلا، چون میدونستم رخت خوابا اون گل داره، گلای اون لحاف و تشک و اینا رو نشون بدم و بگم که لباسی که دیدم این حسن با حسین تنشون بود
این رنگی بود، این شکلی بود. بعد گشتم یه ملافه مثلا پیدا کنم که رو سرم بندازم بگم یه لباس اینجوری تنشون بود، چون تا اون موقع من عبا و مردی ندیده بودم که روی سرش به این مدل چیزی بندازه. ولی من اونجا دیده بودم، چون همون موقع از خواب بیدار شدم. اون صحنه‌ای که دیدم که من دارم پرواز میکنم ولی بال ندارم. رفتم نشستم جایی و خیلی خوشحال بودم که از اون سختی که کشیدم فارغ شدم، که از سینم حس خوبی نداشتم. حس خیلی زیبایی بود و چه جای زیبایی من فرود اومدم. چقدر قشنگه و چه خوش رنگه، یه رنگ زرد و سبز و طلایی و اینا و مناظر خیلی زیبا، درخت و این کف اونجا، اون چیزی که من پایین زیر پامو هنوز نگاه نکرده بودم ببینم چه خبره. روبرو رو میدیدم، روبرو یه چیزایی مثل سبزیایی مثل شبدر بود، ولی نگاه که میکردم این شبدر رو انگار بچه بودن و این بچه های نگاه میکردن و لبخند میزدن و یه جوری انگار به من دارن سلام میکنن و ورودم و خوشحالن که وارد شدم اونجا. که یه آدم جدیدی رفته میونشون و خوب که نگاه کردم، اوه پر بچه است اینجا، یک عالم بچه، همه پشت عبای اون 2 نفر که من یهو برام ظاهر شد. دیدم پشت اونا هستن و از پشت عبای اونا دارن سرک میکشن با من و میخندن. بعد از اون 2 نفر سمت مثلا اونی که سمت راست من میشد روبرو به من گفت اسمت چیه؟ خب من نمیدونستم مثلا اسم یعنی چی، یعنی چی. فقط نگاه کردم و لبخند زدم. چهرهشون انقدر مهربون بود، انقدر دوست داشتنی بود، منو به لبخند وادار میکرد. میل عجیبی بهشون داشتم، شوق عجیبی بود، خیلی دوستشون داشتم، انگار اصلا میشناسمشون. به من گفت ببین اسم من حسنه و این برادرم اسمش حسینه، حالا اسم تو چیه؟ من باز خندیدم، لبخند زدم و نگاهشون میکردم. گویی از من خوششون اومده بود، من دوست داشتن. اونجا اونی که خودش رو حسن معرفی کرد به من گفت اسم تو شهلاست. من به محض اینکه اسم شهلا رو شنیدم این اسم برام آشنا بود، چون پدرم به این اسم منو صدا کرده بود، برام ناآشنا نبود. همون موقع اونی که اسمش حسین بود به من گفت دوست داری با ما بیای؟ من با اشاره سر گفتم بله. گفت برای اینکه با ما بیایی باید از این جوب بپری، دستتو میدی به من که از این جوب ردت کنم بپری. دستشو به سمت من دراز کرد. در اون موقع من اسم شهلا که شنیده بودم همزمان این تداخل پیدا کرده بود، این فکر که من دست اون کسی که اسمش حسین بود رو بگیرم یا اسمم که یادم اومد که پدرم و من پدر دارم. من چهره پدرم رو پشت سرشون دیدم و به یک باره احساس دلتنگی کردم و مشتاقانه دوست داشتم که برم بغل پدرم و اونجا بود که دیدم بیدار شدم و توی جسمم. این رو بعد از اون چند تا مسئله که لزومی نمیدونم البته همه رو تعریف کنم، ولی مجموع اتفاقاتی که برای من افتاد و برام باز شد متوجه شدم که در واقع من اونجا
شفا گرفتم. اصلا یه بیماری با من بوده که این اتفاق افتاده و من شفامو گرفته بودم و به همون دلیلم بود که مادر بزرگم داشت شکرگزاری میکرد و اون سفره سحری بود و من اون موقع چون درکی نداشتم و فکر میکردم که شامه یا مثلا صبونه و نهار و شامه. پای سفره سحری مادر بزرگم دعا میکرده سر نماز و سر سفره و به همون خاطر پدر و مادرم چون شیرده بود که نمیتونست روزه بگیره ولی همراهی میکردن مادر بزرگم رو. خداوند در واقع دعای هر سه‌شون رو به اجابت رسونده.